درود و هزاران درود بر شما بینندگان عزیز گزارش امروز، علل خصوص اون دسته از بیننده هایی رو که یک سال منتظر موندن تا بتونیم با هم دیگه این رویداد بزرگ و جذاب رو نظاره‌گر باشیم. طبق روال هر ساله سازمان کتاب شارجه، این شهر قشنگ و هنری و اهل ادب و علم میزبان نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه است. برای اون افرادی که فراموش کردن یا اینکه یادشون رفته، امسال 41مین دوره از این نمایشگاه در حال برگزاریه. این نمایشگاه از 2 نوامبر تا 13 نوامبر در جریانه که شما رو به اینجا دعوت میکنه تا بیاین از غرفه‌های متعدد اینجا بازدید کنید. آخ که من انقدر هیجان دارم برم ببینم که چه فعالیت‌هایی و چه غرفه‌های جدیدی امسال به این نمایشگاه اضافه شده که نمیدونم از کجا و چجوری شروع کنم. اما قبل از اینکه به هر چیزی در مورد این رویداد بپردازم، بهتره که یک تشکر ویژه و فراوان داشته باشم از حاکم و پدر این شهر، عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی، که این عرصه بین المللی رو نه تنها برای امارات متحده عربی بلکه برای دیگر کشورهای بزرگ و کوچک سراسر دنیا مهیا کردن تا با شرکت کردن در این نمایشگاه، چه به عنوان یک نویسنده و یا یک هنرمند، چه به عنوان غرفه‌دار و یا بازدید کننده، چه به عنوان یک بزرگسال و یا یک کودک، بتونیم نهایت بهره‌مندی رو از این نمایشگاه باشکوه داشته باشیم. امسال این نمایشگاه بزرگ از 2213 ناشر از 95 کشور که بیش از 1.5 میلیون عنوان رو به نمایش گذاشتن و همینطور از 150 نویسنده، روشنفکر و هنرمند دنیای عرب و بین المللی در محل دائمی اکسپو شارجه میزبانی میکنه. در رویداد فرهنگ دوست امسال 1500 فعالیت و بحث در باب موضوعات دانش و فرهنگی پوشش داده میشه و همینطور 623 فعالیت، نمایش و کارگاه‌های آموزشی برای کودکان و نوجوانان به رهبری 45 متخصص از 14 کشور رو داریم. توی این نمایشگاه خیلی چیزهای بیشتر دیگری رو میتونید کشف کنید. مثلا یکی از اون چیزهایی که امسال داریم و سالهای قبل نداشتیم، غرفه تجلیل از نویسندگان دیاسپوراست. خب دیگه فکر کنم وقتشه که قسمت‌های مختلف این نمایشگاه رو بهتون معرفی کنم و با هم دیگه ازش بازدید کنیم. یک نمایشگاه خوب یک سری ویژگی‌هایی باید داشته باشه که بازدید کننده ها بتونن با یک آسودگی خاطر به همه اون قسمت‌هایی که مورد علاقه‌شون سر بزنن و بازدید کنن، که خب این نمایشگاه به همه چیز فکر کرده و برای بازدید کننده ها مهیا کرده، مثل سرویس‌های بهداشتی، دستگاه‌های خودپرداز، نمازخونه‌های مجزا و همینطور تعدادی ویلچر برای معلولین. همچنین فکر کنم یکی از اون موضوعاتی که خیلی از شماها ممکنه ذهنتون رو درگیر کرده باشه، جای پارک برای ماشین هاتون باشه، که خب در نزدیکی این نمایشگاه یک پارکینگ چند طبقه اختصاصی وجود داره که شما میتونید ماشین هاتون رو پارک کنید، و یا اینکه در محوطه بیرونی نمایشگاه اگه جای پارک پر نشده باشه میتونید ماشین هاتون رو اونجا ببرید، که من هیچ وقت اونجا جای پارک برای خودم پیدا نکردم.
خب قسمت‌های دیگه‌ای که توی این نمایشگاه وجود داره و برای من خیلی جالبه قسمت کودکان و نوجوانانه، چرا که میدونم خانواده‌ها وقتی به اینجا میان با همراه بچه‌هاشون همش دغدغه اینو دارن که نکنه فرزندای ما توی این نمایشگاه حوصله‌شون سر بره، که خب این نمایشگاه به اینجاش هم خیلی خوب فکر کرده و فعالیت‌ها و کارگاه‌های متنوع زیادی رو برای کودکان و نوجوانان شما فراهم کرده که میتونن برن اونجا و ساعت‌ها سرگرم باشن و شما با خیال راحت به اون قسمت‌هایی که دوست دارین سر بزنید. این نمایشگاه 2 قسمت ورودی داره که وقتی که از اونجاها وارد میشید شما میتونید بلیط هایی رو که از قبل در سایت رسمی نمایشگاه تهیه کردین و یا اینکه در قسمت پذیرش اونجا ثبت کردید رو اسکن کنید و پا به دنیای کتاب های رنگارنگ و علم و دانش بذارید. خب امسال هم مثل سال قبل قسمت لذیذ و جذاب آشپزی رو داریم که شما میتونید اونجا برید، مخصوصا اونهایی که اهل آشپزی و غذاهای متنوع هستن، چرا که سرآشپزهای نامی عرب و بین المللی میان اونجا و دستور غذاهای ویژه خودشون رو برای شما به نمایش میذارن. نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه شامل 7 سالنه که توی هر سالن غرفه‌های متعدد و ناشرهای متعددی در حال فعالیت هستن. اگر که شما دوست دارین که ناشر یا غرفه مورد علاقتون رو بازدید کنید اما نمیدونید که کجا واقع شده هستن، اصلا نگران نباشید، چون که توی بعضی از این سالن‌ها ایستگاه‌های اطلاعاتی وجود داره که میتونید اونجا برید و از اونها راهنمایی بگیرید. اما بذارید ببینم آیا میدونید که مهمون افتخاری امسال یعنی سال 2022 نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه کدوم کشوره؟ نمیدونید؟ بریم با همدیگه بهتون معرفیش کنم. در کنار جشن گرفتن فرهنگ‌های جهان، کشور ایتالیا امسال مهمون افتخاری این رویداد بزرگه. کشوری که در ادبیات و هنر غنیه و همینطور در غذاهای خوشمزه‌ای که شهرت داره. خب حتما به این پاویلیون بیایید، به این غرفه بیایید و ازش بازدید کنید. ببینید کجا اومدیم. اینجا غرفه القاسمیه که در سالن شماره 3 این نمایشگاه واقع شده. این غرفه از اهمیت بسیار خاصی برخورداره، چرا که متعلق به انتشارات القاسمیه و کتاب‌های غنی از نویسنده‌های مختلف رو در معرض نمایش گذاشته. از جمله کتاب‌های ارزشمند حاکم فرهیخته، فرهنگی و اهل ادبیات و دوستدار ادب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی. ایشون با حمایت‌ها و راهنمودهای بیکرانشون باعث درخشیدن شهر شارجه در دنیای عرب و بین الملل شدند. شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی یک الگوی بی‌نظیر برای تمام نسل‌ها هستند که همه نسل‌ها رو دوستدار علم و ادب میکنه. به لطف ایشون عموم میتونن بیان اینجا و در این رویداد 12 روزه شرکت کنن، شعار امسال رو دنبال کنن و در آگاهی بخشیدن دنیا سهمی داشته باشن. تا به امروز شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی 78 کتاب رو نوشتن که از میون این کتاب‌ها 7 کتاب جدید هست و در سال 2022 منتشر شدن. کتاب‌هایی که به زبان عربی، برخی به زبان عربی و انگلیسی و یکی از اون کتاب‌ها به هر 3 زبان عربی، انگلیسی و فرانسه در اختیار مردم قرار گرفته.
در خدمت نماینده محترم غرفه القاسمی مریم سجوانی هستیم و میخوام چند تا سوال در مورد این غرفه ازشون بپرسم. نماینده غرفه القاسمی مریم سجوانی به ما گفتن که در انتشارات القاسمی کتاب‌های فراوانی تالیف شدن که از میون اون کتاب‌ها 78 کتاب متعلق به عالی جناب هست که این کتاب‌ها در پیرامون ادبیات، تاریخ و روایات به زبان‌های مختلف منتشر شدند. دکتر محمد صفی مسئول محترم آکادمی زبان عربی در شهر شارجه از اینکه در این رویداد شرکت کردند بسیار مسرور بودند و گفتند که این آکادمی اهمیت زبان عربی رو بیان میکنه. ایشون نمایشگاه رو یک عرصه عالی برای تمامی کتاب دوستان و عموم معرفی کردند و همینطور تشکر کردند از عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی بابت برگزاری چنین نمایشگاه باشکوهی برای دوستداران کتاب، نویسندگان و علم. در ادامه به تمام افراد پیشنهاد دادن از این نمایشگاه بازدید کنن و از اون بهره مند بشن. ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود، بی هنر گر دعوی بیجا کند رسوا شود. به پایان برنامه امروز، گزارش امروز از نمایشگاه کتاب بین المللی شارجه رسیدیم. امیدوارم که از دیدن این گزارش لذت برده باشید و اگر تا به امروز از این نمایشگاه بازدید نکردین، با این پیش زمینه‌ای که در اختیارتون قرار دادیم به اینجا بیایید و از غرفه‌های مختلف و همچنین غرفه‌های مورد علاقتون دیدار کنید. همچنین میتونید از فعالیت‌هایی که توی این نمایشگاه برگزار میشه لذت ببرید. من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. منتظر من باشید با گزارش بعدی در مورد این رویداد بزرگ. خدا یار و نگهدارتون.